با نام خدا، سلام بر شما. به برنامه تحول خوش آمدید. نماینده خاص روسیه برای افغانستان گفته که امارات اسلامی بر افغانستان کنترل قاطع دارد و این برای مسکو مهم است، اما هشدار داده که بی‌ثباتی در افغانستان عواقب منفی را در سراسر منطقه به دنبال خواهد داشت. به باور زمیر کابلوف، روسیه میتواند در راستای تولیدات نفتی و تأمین امنیت غذایی افغانستان را همکاری کند. همزمان با این وزیر دفاع روسیه گفته که وضعیت افغانستان همچنان منبع اصلی بی‌ثباتی در آسیای مرکزی است، زیرا به گفته او در قلمرو افغانستان گروه‌های متعدد افراطی جای پای به دست آوردند. اما امارات اسلامی با رد این گفته‌ها میگوید که امکان استفاده از خاک افغانستان بر ضد دیگران را نمیدهد. همکارم عبیدالله انوری در باب همین موضوع گزارش تهیه کرده، میبینیم و دوباره برمیگردیم. اهمیت حاکمیت امارات اسلامی بر جغرافیای افغانستان در نزد روسیه. نماینده خاص روسیه برای افغانستان میگوید که امارات اسلامی بر افغانستان کنترل قاطع دارد و این برای مسکو مهم است. زمیر کابلوف اما هشدار داده است که بی‌ثباتی در افغانستان عواقب منفی را در سراسر منطقه به دنبال خواهد داشت. ما معتقدیم که طالبان کنترل مداوم بر کشور دارد. این برای ما اساساً مهم است، چون هر نوع فروپاشی افغانستان تاثیرات منفی زیادی را در سراسر منطقه خواهد داشت. کابلوف در گفتگو با یک رسانه روسی همچنان گفته است که به باور او روسیه میتواند در راستای تولیدات نفتی و تأمین امنیت غذایی افغانستان را همکاری کند. گسترش روابط اقتصادی با کشورهای همسایه و منطقه‌ای که از مؤلفه‌های اساسی برای بهبود روابط تجارتی بوده، همکاری‌های اقتصادی با کشور روسیه که بزرگترین صادرکننده مواد نفتی، صنعتی و غلجات میباشد، میتواند سبب افزایش تجارت، تولیدات داخلی، صادرات، بازاریابی، تشویق سرمایه‌گذاران خارجی و فراهم‌آوری تسهیلات لازم برای سکتور خصوصی گردد. همچنان بهبود روابط اقتصادی با این کشور باعث ایجاد فرصت‌های کاری در سکتورهای مختلف و توسعه اقتصادی کشور ما می‌گردد. همزمان با این وزیر دفاع روسیه گفته است که وضعیت افغانستان همچنان منبع اصلی بی‌ثباتی در آسیای مرکزی است، زیرا به گفته او در قلمرو افغانستان گروه‌های متعدد افراطی جای پای به دست آوردند. این مقام ارشد دفاعی روسیه همچنان در نشست شورای وزیران دفاع سازمان پیمان امنیت جمعی در آلماتای قزاقستان خواستار تقویت امنیت سرحد تاجیکستان با افغانستان شده است. در منطقه آسیای مرکزی وضعیت در افغانستان منبع اصلی بی‌ثباتی است. گروه‌های رادیکال متعددی در آنجا جای پای خود را به دست آوردند و تلاش‌ها را برای ترویج افکار خود در کشورهای همسایه افزایش دادند. این اظهارات در حال مطرح می شود که پس از تسلط دوباره امارات اسلامی بر افغانستان، کشورهای گوناگون به ویژه اعضای سازمان پیمان امنیت جمعی نسبت به افزایش تهدید تروریسم از خاک افغانستان بارها ابراز نگرانی کردند. سازمان پیمان امنیت جمعی به شکل منظم و سیستماتیک از مداخلات امریکا در امور داخلی افغانستان جدت نگران هستند و اونا میگه که امریکا کوشش میکنه که وضع افغانستان بی‌ثبات بسازه و داعش که تحت مدیریت امریکا قرار داره با افغانستان وارد میکنه و از طریق افغانستان ممکن است به کشورهای آسیای مرکزی وارد شود. رویلت اونا هم نگران است و افغانها هم نگران است. امارات اسلامی بار دیگر تاکید میکند که امکان استفاده از خاک افغانستان بر ضد دیگران را نمیدهد. امارات اسلامی افغانستان بعد از حاکمیتش خاک افغانستان را اجازه نمیده هیچ کشور دیگه استفاده شد و نه همجا گروه‌های خودسر وجود داره تا فعالیت‌های بیرونی داشته باشد. این ادعا که شده ما رد میکنیم، درست نیست. با این حال هفته پیش مقام‌های روسیه از جمله ولادیمیر پوتین رئیس جمهور و سرگئی لاروف وزیر امور خارجه آن کشور از ضرورت تعامل با امارات اسلامی به عنوان واقعیت افغانستان سخن گفته بودند. بازم خوش آمدید. در این مورد با مهمانانم هر یک: فضلالرحمن اوریا، آگاه مسائل سیاسی اینجا در استودیو، آقای حکیم روان، آگاه روابط بین الملل از هلند، و آقای اختر محمد راسخ، آگاه روابط بین الملل از سویدن روی خط اسکایپ با ماست. مهمانان را به بحث خوش آمدید میگم. آقای اوریا، اجازه بدید بحث را با شما آغاز بکنیم. مقام‌های روسیه میگه که امارات اسلامی کنترل قاطع بر افغانستان داره و این بر مسکو مهم است، و از طرف دیگر میگه که بی‌ثباتی در افغانستان منطقه را بی‌ثبات‌تر میسازه. این یعنی چی؟ آیا این صحبت ها فرصت است برای افغانستان یا تهدید؟
تشکر. سلام بر شما، سلام بر جناب روان صاحب و جناب راسخ صاحب و بینندگان و شنوندگان نهایت عزیز و ارجمندتان. 22 سال قبل از امروز امریکایی ها با یک افسانه مصنوعی حوادث 11 سپتامبر کشورهای همسایه افغانستان به خصوص روسیه و کشورهای آسیای مرکزی را متحد خود ساختند و علیه افغانستان به تهاجم نظامی پرداختند و حکومت طالبان را سقوط دادند. مگر 22 سال بعد جهان تغییر کرده، بازیگرای جهان در حال تغییر هست. نظمی که بر جهان 22 سال قبل حاکم بود او در حال از هم فروپاشی قرار دارد. بر این بنیاد در شرایط نوین جهان بیشترین حمایت در شرایط کنونی حمایت منطقه‌ای را مردم افغانستان و افغانستان با خود داره و امریکا در اینجا دیگه جای پایش یا بسیار ضعیف شده یا بساطش در حال جمع شدن هست. در چنین شرایط امریکا باز هم آرام ننشسته، میخواه وضعیت افغانستان را بی‌ثبات بسازه. انواع تحریم ها را بالای افغانستان وضع کرده که فقر، بیکاری و مهاجرت همراه خود داره. طیارات بی پیلوتش هنوز در افغانستان گاه ناگاه در حال پرواز می باشه و در پاکستان مراکز داعش را ساخته و به شکل استخباراتی وارد افغانستان میکنه که میخواه وضع افغانستان را بی‌ثبات بسازه. بی‌ثباتی وضعیت افغانستان نه تنها به نفع افغان ها نیست بلکه به نفع کشورهای منطقه و کشورهای همسایه ما نیز نمی باشه و از همین جهت هست که اکثر کشورهای همسایه ما و کشورهای منطقه نگران هستند. بی‌ثباتی همونطور که به نفع افغانستان نیست به نفع کشورهای منطقه هم نیستند، اما برعکس کشورهای منطقه در تلاش هستند که با ثبات افغانستان، ترقی افغانستان و تعالی افغانستان کمک کنه. از جمله موقف گیری آخر جناب رئیس جمهور روسیه آقای پوتین که طالبان را از لیست سیاه حذف میکنه، طالبان یک واقعیت است و طالبان حاکمیت عام و تام بر افغانستان داره که این تغییر موضع روسیه یک فصل جدید است در مناسبات با افغانستان و یک فصل جدید است در روابط روسیه و امریکا. پس در شرایط کنونی میتونیم بگوییم که کشورهای شرقی دنیا با کشورهای غربی در جغرافیای افغانستان در حال نبرد قرار داره. یک، کشورهای شرقی و منطقه در تلاش ثبات افغانستان و کشورهای غربی در جهت بی‌ثباتی افغانستان است که از ثبات افغانستان امریکا و حامیانش نگران هستند و از بی‌ثباتی افغانستان هم ما مردم افغانستان و هم کشورهای منطقه نگران هستند و این نگرانی گاه گاه در اینجا و آنجا تبارز می‌یابد. درست، ولی وزیر دفاع روسیه میگه، آقای اوریا میگه در منطقه آسیای مرکزی وضعیت در افغانستان منبع اصلی بی‌ثباتی است. ببینید داعش به شکل سیستماتیک به شیوه‌های استخباراتی وارد افغانستان میشه و در اینجا ترور، انفجار و بی‌ثباتی را امریکا توسط داعش و آیسای پاکستان سازماندهی میکنه. نه تنها در افغانستان بلکه در ایران، در روسیه و در سایر کشورهای دیگری با شمول تاجیکستان در این نقش داره و طبیعتاً این حضور استخباراتی داعش و سایر گروه‌های تروریستی که از پاکستان و تاجیکستان وارد افغانستان میشه این هم مایه نگرانی ما مردم افغانستان و هم مایه نگرانی کشورهای منطقه به خصوص روسیه می باشه که طبیعتاً تلاش‌های روسیه و پالیسی‌های روسیه همکاری و حمایت حکومت افغانستان در جهت تأمین امنیت بیشتر و ثبات بیشتر می باشه. درست، مطابق صحبت شما آقای اوریا، شما میگیم که داعش در پاکستان است، درست؟ پس پایگاه های داعش در پاکستان است و در افغانستان امارات اسلامی میگه که اجازه از این نمیتن داعش از پاکستان به افغانستان بیاد و از افغانستان تهدید بکنه کشورهای دیگر. پس نگرانی روسیه از افغانستان چرا از پاکستان؟ اینجا ما نگرانی مشترک داریم. شما اگر صحبت های اخیر آقای پوتین و رهبرای چی را شنیده باشین، روسیه را او به صراحت اعلان کردن که پایگاه های داعش در پاکستان هست و در افغانستان طبیعتاً به شکل استخباراتی حضور پیدا میکنه و این مایه نگرانی است و اعتراف آخر معاون وزیر داخله
پاکستان که چند روز قبل به افغانستان سفر کرده بود، او تعهد سپرد که علیه پایگاه های داعش در خیبر پختونخوا عملیات میکنه. این نهایت جای تأثیر و تأسف است که پاکستان بعد از سالها که جنایت کردن در افغانستان حال اعتراف میکنه که در اونجا پایگاه های داعش وجود داره و حال اینا متحد هستند که علیه پایگاه های داعش در خیبر پختونخوا اینا عملیات نظامی بکنه. او هم کمک از افغانستان میخواه. در اینجا اعتراف میکنه مگر باز نمیگه که در بلوچستان که پایگاه های نظامی داعش هستند علیه اونا چی میکنه. پس حال هم پاکستان معترف هستند و هم کشورهای منطقه و کشورهای اکثر کشورهای همسایه ما پی بردن به لانه های داعش و لانه های سایر گروه های تروریستی که با افغانستان و سایر کشورها صادر میشه در پاکستان. درست. پس بحث بلوچ ها یا بلوچ های آزادی خواه یا پشتون های آزادی خواه اونا بحث جداست یا اونا بحث شامل؟ داعش در 2 جای پایگاه نظامی داره، حتی در 3 جای پایگاه عمده نظامی داره، یک بلوچستان، 2 مناطق قبایلی و 3 در کراچی که معاون وزیر داخلی پاکستان تنها از مناطق قبایلی پایگاه های نظامی داعش نام برد که علیش عملیات نظامی میکنه. مگر پایگاه نظامی که تحت حمایت آیسای در بلوچستان داعش قرار داره او را هیچ چیز نمیگه و در کویتا، کراچی و جاهای دیگری که هستند. تشکر آقای اوریا. وقفه کوتاه. و ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. راسخ صاحب شما هم خوش آمدید میگم به برنامه. ما میبینیم که هر مقام کشورهای بزرگ یا کشورهای قدرتمند در مورد افغانستان روایت ها صحبت هاش متفاوت است. از یک طرف میگن که حاکمیت مطلق امارات اسلامی در افغانستان برای مسکو مهم است و از طرف دیگر میگه که منبع بی‌ثباتی در منطقه و افغانستان است. این صحبت ها چه معنی میتونه برای افغانستان داشته باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام حضور شما و مهمانان گرانقدر و بیننده های تلویزیون شما تقدیم می‌دارم. باید بگویم که افغانستان، افغانها و جغرافیای ما در طول تاریخ ما در تصادمات سیاسی و اقتصادی و تکاملی غرب و شرق ما دار و ندار خود از دست دادیم و جنگ‌های نیابتی و هدفمند استخباراتی را که در این منطقه سازمانده شدن، امی علت اساسیش همی بود که 2 قدرت جهان در اینجا در جغرافیای ما، در بالای ملت و بیچاره فقیر ما اینا فقط معامله میکنن. گفتم میتونم سخنان رهبری روسیه و جنرالان روسیه با از دو زاویه که خودش وانمود میکنه که اینها بازی دوگانه میکنن. با مردم افغانستان، با طالبان دوگانه سیاست بازی میکنن. آنها میدانن که تروریسم یعنی چی؟ تروریسم از کجا تمویل شده، از کجا ساخته شده، که مالش میکنه و در این منطقه که تروریسم اینا سالهاست که در جنگ‌های نیابتی و هدفمند استخباراتی خود استفاده میکنه. به نفع کی است؟ بنابراین من گفتم میتونم جنگ در منطقه در نیم قرن به نفع پاکستان بود. از عدالت جنگ و بدبختی و تروریسم و جهاد و گروه های مسلح ساختن، استخبارات پاکستان توانست قدرت پاکستان به قدرت اتمی مبدل کرد و اردوی پاکستان به سلاح‌های نظامی شرق و غرب ملبس و مجهز ساخت. بنابراین من بازم میگم که تا زمانی که پاکستان، استخبارات پاکستان پلان‌های خصمانه منطقوی و پلان قراردادی غرب و شرق در بطن استراتژی خود تغییر نبدهد، بنان این جغرافیای ما و آسیای میانه و چین و روسیه در چون خطرات پلان‌های استخبارات غرب قرار داشته خواهد بود. من گفتم میتونم جنگ دیروز هم سازماندهش پاکستان بود و مفادش با پاکستان و عایدش با پاکستان، سعادت و خوشبختیش با پاکستان، مگرم از سرحد ما میگیم اتک، از اتک تا به بدخشان، این سرزمین اینا و خون و بدبختی و چور و تمام مشکلات مواجه کرد. همین از پاکستان بود که توسط طول غرب، توسط پلان غرب ساحه را
برای جنگ نیابتی دو قدرت آماده کرد. بنابراین راسخ صاحب شما میگین، اگر من اشتباه نکنم و درست برداشت کرده باشم، شما میگین که نگرانی روسیه از آدرس افغانستان از دخالت ها یا از دست های استخباراتی غرب است، درست؟ دقیق به خاطر که روسا میدانن، کجبه میدانه که اینجا پاکستان برای چه ساخته شده، میدانن که پاکستان چی میکنه، میدانن که استخبارات پاکستان کدام پلان در روی دست داره که یک بار دیگه این جغرافیا را چه نوع میتونه به خون بکشانه و چه نوع میتونه به مرکز توریسم مبدل بکنه. بنابراین دیروز اینها بودن که خودشان در کابل آمدن، کابل رو ویران کردن. امین استخبارات پاکستان از یک طرف گلبودین اکمال میکنه، از طرف دیگه هم آقای ربانی را ببینید. با آقای ربانی جنرال حمیدگل نشسته بود، مشاور نظامی بود، اما با آقای گلبودین در چهارآسیاب جنرال دیگرش نشسته بود. بنابراین از همان روز امروز در تمام موضوعات استخباراتی و نظامی و سیاسی افغانستان دست دراز پاکستان است. این پاکستان است که ما را نمیگذاره که یک دولت قوی مردمی، یک اقتصاد خوب و یک کشور اقلاً با پا ایستاده شده طرف تکامل ما داشته باشیم. بنابراین میخوایم که بهانه میسازن، همه بهانه های ساختار استخبارات پاکستان است که ما را در نیم قرن در جنگ های نیابتی، قومی، سمتی، مذهبی قرار داده که امروز روسا باز یک بار دیگه میخواد که از سیاست دوگانه خود، مثل که در سال 1357 اشتباه بزرگ را روسا کرد که آمدن در افغانستان، اشغال کردن افغانستان و افغانستان به چنین بدبختی در آسیاب پنجاب و آسیاب استخبارات پاکستان آب رها کردن. اونها صاحب دار و ندار شد، ما تمام دار و ندار خود از دست دادیم. برای یک بار دیگه روسا همچو پلان خصمانه سیاست دوگانه را که طالبان پیش میبره. از یک طرف طالبان میگه برادر امنیت تامین میکنی، از دیگر طرف میگه نه اینجا لانه تروریسم است. این چه نوع سیاست است؟ تشکر. مراه رسم شناختن و تعامل و مناسبات اقتصادی با افغانستان تمویل میکنم و میخوایم انجام بدم، اما از دیگر طرف وزیر دفاعش تشویش تروریسم از جغرافیای افغانستان میکنه. بنابراین ما مردم باید متوجه باشیم که ما مردم بالخصوص رهبری طالبان و رهبری افغان ها متوجه باشه که در این بازی های دوگانه، سیاست های دوگانه جهان و ابوالقدرت ها دیگه باید بازی نخوریم که باز یک بار دیگه افغانستان رو میبرن در نیم قرن دیگه در جنگ داخلی و بدبختی میکشن. تشکر آقای راسخ. روان صاحب شما هم خوش آمدید میگم به برنامه. واقعا روسیه چه تصویری از افغانستان داره و چه نوع سیاستی در قبال افغانستان داره و در حال حاضر چه بازی در جریان است در قبال افغانستان؟ سخیزاده صاحب گرامی، سلام به شما و مهمانان عالی قدر شما و شنوندگان محترم شما. بعد از عرض سلام و حرمت باید در رابطه با پرسش شما گفت که روس‌ها رابطهشان با افغانستان متاسفانه همونطور که در سابق بوده امروز هم به همون منوال باقی مانده است. افغانستان قربانی جنگ سرد است و اگر یک طرف جنگ سرد روس بود دیگر طرفش امریکا هست. امروز هم در گیروداری که افغانستان را در گیر سخت است و افغانستان از آن رنج میبرد، از یک طرف روسیه به شمول ایران و چین و از دیگر طرف از دیگر طرف امریکا با متحدینشان و نموی جنگ را در افغانستان به پیش میبرند. متاسفانه ما قربانی افغانها قربانی هم اهداف روسیه و متحدینشان است و هم قربانی اهداف امریکا و متحدینشان است. ما وقتی میتونیم که در این گیرودار از منافع خود حفاظت کنیم و ملت خود را از خسارات این گیرودار نجات بدیم که ما یک ملت متحد و همبسته و واحد باشیم و سیاست های را تعقیب کنیم که نه طرف غرب باشه نه طرف شرق باشه، بلکه
متمرکز بر منافع ملی افغانستان باشه. در رابطه با روسیه باید گفت که روسیه متاسفانه که نقششان در روابط با افغانستان بدون یگان لحظه تاریخی متاسفانه نقش منفی بوده، ولو نیت‌های خوب می داشتن ولی نقش منفی ادا کردند. مثلا شما ببینید و این نقش منفی هم دلایل داشت. دلایلش این بود که شما ممکن کتاب تلک خرس را خوانده باشین. در اونجا ډګروال یوسف یکی از مامورین بلند رتبه ISI پاکستان میگه که ما کارهایی را کردیم که بالاخره پای روسیه را به افغانستان کشاندیم. یعنی در حقیقت همه بدبختی که از تجاوز روس بر افغانستان و افغانستان چی شده، صادر شده، وارد شده به افغانستان، از دست پاکستان بوده. پاکستان بود که این نقش را بازی کرد که پای روس ها را به افغانستان بکشانه و متاسفانه موفق هم شد. همونطور هم شد. اونا آمدن افغانستان را به افغانستان آمدن و هم روس ها صدمه دیدن، با صدمه دیدن که تمام نظامشان از بین رفت و اتحاد جماهیر شوروی از بین رفت و پاکت ورسا منحل شد. ولی پاکستان از زی بازی واقعا هم همونطور که دوستای اشاره کردن فقط نفع بردن و ما برای ملت افغانستان با قیمت خون و سرنوشت ملت و تباهی کشور تمام شد. در حال حاضر روان صاحب بسیار پوزش میخوایم. در حال حاضر آنچه که شما اشاره کردین، در سیاست خارجی روسیه پاکستان دست داره یا به نحوی نیت پاکستان یا دید پاکستان را نسبت به افغانستان دستکاری میکنه که روسیه نمیتونه که یک تصمیم درست بگیره و یک حرف مشخص و واضح داشته باشه در قبال افغانستان؟ شما ببینین پاکستانی ها با امریکایی ها میگه که طالبان در دست ما هستند، ما برشان پناه داده بودیم، ما برشان تربیت دادیم، ما و در دست ما هستند، هرچی که ما میگیم از ما قبول میکنن. برای روسا، برای ایرانی ها، برای چینایی ها هم عینی چیز را گفتن و اونها باور کردند که هر چیزی که شما ببینین روس ها در سال 2003 طالبان را با لیست سیاه تروریسم کشاندند و شامل لیست سیاه تروریسم ساختن طالبان را. و بعد از او که پاکستانی ها پیش روسا رفتن، ایرانی ها رفتن و چینایی ها رفتن، راه طالبان را با اونا باز کردن. اونا با وجود از اینکه طالبان در لیست سیاهشان بودن با مسکو دعوت میکردن، با پکن دعوت میکردن، با تهران دعوت میکردن. این چگونه پالیسی های دوپالو، پالیسی های منافقانه و خائنانه است که از یک طرف در لیست سیاه است، از دیگر طرف دعوتشان میکنن با کرملین، دعوتشان میکنن با مسکو، دعوتشان میکنن با پکن و تا امروز هم طالبان را به رسمیت نشناختن. اینمی تمام کلش بازی های پاکستان است. میگن که دو تربوز در یک دست گرفته نمیشه، ولی طالبان ولی پاکستان در یک دست هم چین را میگیره هم امریکا را میگیره. اینمی مهارت را پاکستان داره متاسفانه. این هم چین را بازی میته، هم روسا را بازی میته و هم امریکا را بازی میته و هر دو طرفش هم سید و شکار بازیشان میشن و پاکستانی ها در این بازی موافق هستند، تا امروز هم موافق هستند. شما ببینید امریکا پشت کرده بود با پاکستان، ولی پاکستان و امریکا وعده میتن که ما در پهلوی پاکستان هستیم و در برابر تروریسم با پاکستان متحد هستیم. تشکر آقای روان. رفت و برگشت کوتاه. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. اوریا صاحب،
حرفای آقای راسخ و آقای روان را در خصوص روسیه شنیدین، درست؟ متهم کردن روسیه را به سیاست دوگانه و همچنان برزی که روسیه هنوز یک تصویر درست نداره از عینک پاکستان به مسئله افغانستان میبینه و بازی دست کشورهای همسایه است، درست؟ پس افغانستان چطور میتونه اعتماد بکنه به روسیه؟ این که میگه که روسیه افغانستان از عینک پاکستان میبینه، این کمی عدم آگاهی از شرایط سیاسی منطقه است. پس چرا روسیه نمیتونه ثابت قدم بانه در طول افغانستان؟ مثلا میگه که امارات اسلامی حاکمیت مطلق داره، درست؟ در افغانستان و این بر مسکو مهم است و از طرف دیگر میگه که منبع بی‌ثباتی در منطقه افغانستان است. حال خدمت شما عرض بکنیم، روسیه پوتین اعلان کردن که ما طالبان را از لیست سیاه بیرون میکنیم. بله. با سبایش اگر شما رسانه های پاکستانی را دیده باشین، اونا اشک میریختن و میگفتن که نباید طالبان از لیست سیاه روسیه بیرون شوه و این بازی هست و خیلی متهم میکردن روس‌ها را. پس پاکستان و روسیه به ارتباط افغانستان در منافعشان تضاد وجود داره. در سیاست کنونی جهان پاکستان هیچ کسی را بازی داده نمیتونه، نه کدام کشور بازی میخوره. روسیه یک ابرقدرت دنیا است، پاکستان چطور میتونه او را بازی بده؟ اینجا طفلا نیست. امریکا فعلا در پهلوی پاکستان قرار داره و پاکستان و افغانستان هم عملا در حالت جنگ هستند در ابعاد مختلفش و در جهت‌های مختلفش. نباید فراموش کرد که بازی تغییر کرده. در جنگ سرد از وحشت و دهشتی که پاکستان علیه کشورهای همسایه خود ایجاد میکردن سود بردن، مگر حال که جهان با یک قطب جدید در حال گذار است، با یک فصل جدید در حال گذار است، پاکستان قربانی است. نخستین قربانیش نظامیه پاکستان است و دومین قربانیش جغرافیای پاکستان هستند و پاکستان حال تمام تلاشش میکنه به خاطر بقایش است. پاکستان فعلا میدان رقابت روسیه، چین، هند و امریکا است و در همین میدان رقابت دولت نظامی پاکستان با گذشت هر روز در انواع بحرانات پرو میره. اما میایم سر بازی دوگانه روسیه. روسیه نه، بلکه هر کشور بازی صدگانه میکنه. نباید از هیچ کشور تقاضا داشت که چرا بازی یکگانه میکنه. این حق مسلم هر کشور است که به خاطر تامین منافعش بازی های متعدد را به راه بندازه تا منافع خود حفاظت کرده باشه. در شرایط کنونی منافع مردم افغانستان که علیه جنگ سرد امریکا قرار داره و تحت فشارهای استعماری امریکا قرار داره، منافع مردم افغانستان در منطقه گرایی هست و در همسایه گرایی هست و در شرایط کنونی افغانستان در منطقه گرایی جایگاه شامخی داره و منافع افغانستان با سایر کشورهای منطقه و سایر همسایه‌های ما در یک پیوند ارگانیک قرار گرفته. از جمله تا حد زیادی منافع روسیه و افغانستان از لحاظ استراتژیک به نحو از آنها پیوند داره، هم در عرصه اقتصادی، هم در عرصه سیاسی و هم در عرصه اجتماعی. پس این منافع است که حکم میکنه که روسیه باید پالیسی خود به ارتباط افغانستان تغییر بده و به سرعت در حال تغییر است. اما در شرایط کنونی امریکا نمیخواهد که این منطقه با ثبات باشه. امریکا با شیوه ها و اشکال مختلف تلاش خواهد کردن که از طریق پاکستان بی ثباتی را ایجاد بکنه، مگر خوشبختانه پاکستان دیگه او پاکستانی دیروز نیست. پاکستان خودش قربانی است، قربانی سیاست های امریکا، به خاطر که در منطقه ما در رقابت با چین امریکا هندوستان انتخاب کرده و دوست استراتژیکش هندوستان هستند که پاکستان خودش دشمن، حکومت پاکستان خودش دشمن هندوستان است. روی علت در شرایط کنونی حکومت کنونی پاکستان دوست تاکتیکی امریکا است و در این رقابت هایی که وجود داره پاکستان خرد و خمیر میشه و پاکستان بعداً آن توانمندی و ظرفیتی را نداره که افغانستان بی ثبات بسازه.
بازم عرض میکنیم بر شما رفرنس میتیم معاون وزیر داخلیش که آمده بود از افغانستان تقاضا کردن که در جهت امنیتش در جهت تامین امنیت متخصصین چینایی در پاکستان کمک بکنه و عین تقاضا را چینایی ها هم کردن. پس در شرایط کنونی پاکستان آن پاکستان است که امنیت داخلی خود تامین کرده نمیتونه، انواع بحرانهای خود مدیریت کرده نمیتونه. اما چیزی که مهم است در شرایط کنونی افغان ها در هر جایی که قرار داره با هر فکر و ذکری که هستند در جهت منافع ملی خود باید با هم بسیج شود و نگذاره که کشورشان دوباره قربانی بی‌ثباتی شود که انشالله هم نمیشه. درست اوریا صاحب، ولی اگر زمان که برگردیم روی بحث امارت اسلامی، مقام های امارت اسلامی میگه که به سیاست های شیطانی عقیده نداریم، درست؟ پس چرا شما میگین که به کشورها حق میتیم تا سیاست دو پهلو نیست، صد پهلو داشته باشه؟ ببینید این شیطانی نیست. افغانستان است، اگر ایران است، اگر امریکا است، اگر چین است، کلشان سیاست چندگانه داره، چندین گزینه داره. گزینه اول، 2، 3، 4، 5، 6، 10. همه گزینه ها را یا یک جا استعمال میکنه یا برخی گزینه ها را یک جا استعمال میکنه، دیگه گزینه های خود ریزرو نگاه میکنه. مگر در شرایط کنونی گزینه روسیه در بی‌ثباتی افغانستان نیست، گزینه روسیه در ثبات افغانستان است. گزینه ازبکستان، ترکمنستان، جدا، ایران، بحث ازبکستان اینا جدا است آقای اوریا. وقتی که ولی بحث روسیه مشخصا چگونه ای که با گفتن ای که افغانستان منبع بی‌ثباتی است یا اینکه در افغانستان گروه های متعددی دست و پا پیدا کرده، میتونیم بگیم که نقش روسیه سازگار است؟ ببینید در این شک نیست، اما طور که استخبارات غرب توانست که در روسیه انفجاراتی را به وجود بیاره و صدها انسان با خاک خون بکشه، در ایران انفجارات و ترور سازماندهی بکنه، در افغانستان هم میکنه. ولی امارت اسلامی میگه که اجازه کار را نمیتن. ببین اجازه نمیتن، نمیخواه، بر ضدش قاطعانه مبارزه میکنه، مگر استخبارات امریکا که بی 50 حدود سرش است و استخبارات افغانستان و حکومت افغانستان متفاوت است. بر این بنیاد استخبارات امریکا در همکاری با آیسای آخرین تلاش‌های مذبوحانه خود میکنه که داعش جهت بی‌ثباتی وارد افغانستان بکنه، مگر خوشبختانه آل اعتراف میکنه که پایگاه‌های نظامی داعش در مناطق قبایلی است و ما به ضدش عملیات نظامی میکنیم، شما بیاین ما را کمک کنید. تشکر آقای اوریا. راسخ صاحب، در واقع با توجه به موقف گیری هایی که روسیه، چین، پاکستان، ایران یا غرب، آمریکا داره در قبال افغانستان به کدام سمت سو در حرکت است؟ میبینین باید واضح بگوییم که وقتی که اوریا صاحب صحبت کرد صحبتش قابل تایید است، مگر ما باید بگوییم که چرا در وزیرستان و بلوچستان و مناطقی که پشتونها زندگی میکنه چون این گروپ ها اونجا میگه قرارگاه هایشان است، اډاهای نظامیشان است. خود این را باید بدانیم که پاکستان دستورتا مطابق پلان خود میخواه که در امی جغرافیا جنگ باشه و از این جنگ نفع میبره. بنان امی گروپ هایی را که آنها میگن ما توانایی از بین بردنشان نداریم، دروغ میگوین، دوگانه بازی میکنن. هر بازی از یا وقتی میاین در افغانستان با طالبا نشست میکنن، فیلمش پرو میکنه، صحبت‌های زیاد پرو میکنه و بعد به جهان نشان میده که ببینین اینها هستن که تروریستان حمایه میکنن و میتونن توانایی دارن که میگن ما یا تقاضا میکنیم که بیاین با ما اقلا تروریسم از بین ببرید. بنان مادر و پدر تروریسم در این منطقه خود ISI است و اگر بازی را مردم میگه که نه، بنان معنی که آفتاب به دو انگشت پت نمیشه. چرا روسایی میخواه که روسا بازی دوگانه را با ما میکنن؟ روسا سابق هم ارزویی را نداشتن که افغانها در بدبختی برن غرق شود. آنها ارزو نداشتن که جغرافی افغانستان بلانه توریسم مبدل شود و افغانستان بره به بدبختی فقر. مگرم و میدونستن که در سعادت افغانستان، در خوشبختی افغانها، در امن افغانستان، ما را امن و سعادت مردم سرحدات کشورهای خط اول که به حساب با ما در سرحد هستن، تاجیکستان و ازبکستان و ترکمنستان، اینا اونا میدونستن که همه چیز اینجا امن باشه ما هم هستیم. مگرم حالا چرا دوگانه بازی میکنن؟
به خاطر که یک طرف پاکستان اطلاعات جعلی در ارتباط طالبان و در ارتباط جغرافیای ما داده میره و از طرف دیگه روسان نمیتونه آن اقدام میره یا آن تصامیم میره بگیره که جهان علیه ایستاده شود یا امریکا علیه ایستاده شود. چرا سوال اینجاست که چرا 3 سال است چرا طالبان را به رسمیت نمیشناسن؟ چرا طالبان را در لیست سیاه خودشان شامل کردن و حالا خودشان اعلان میکنه که ما اینا را از لیست سیاه میکشیم؟ علت آن است که منافعشان در اینجا در خطر است. وقتی منافع خود میبینن که در لیست سفید است میبرن در لیست سفید، وقتی منافع باز در ضرر زیانشان شد میبرن در لیست سیاه. من گفتم میتونم یک جنگ اقتصادی بسیار بد در این منطقه ما روی دست استخبارات ISI و CIA، یک مسلطی که انگلستان، امریکا و ISI میخواه یمی جنگ پیش ببره، اما علیه چین و علیه روسیه و ایران. بنان اینا میخوان که روسیه میخواد که یک امپراتور شود، یک بار دیگه یک وارسا را بسازه، اونا نمیگذاره که وارسا بسازه. بنان ما در جنگ نیابتی اقتصادی و استخباراتی دو ابوالقدرت دنیا ما خمیل هستیم، آرد هستیم، میده میشیم، تکه میشیم. بناهن ما باید سیاست غیر منسلک باید پیش بگیریم. ما با هیچ کشور دنیا راه جنگ و راه استخباراتی را نمیگیریم، ما فقط راه اقتصاد و سازندگی را با هم. در حال حاضر ما شاهد هستیم که امارات اسلامی میگه سیاست ما متوازن است. مگرم نه، ببینید سیاست میگن تا متوازن است، اما آن چیزی که با متوازن ضرورت آن کار نمیکنن. امیال شما خودتان متوجه شوین، خود امارات اسلامی است که زمینی یک اشغال، زمینی یک جنگ نیابتی دیگر اینا خودشان مساعد میکنه. مثلا مکاتب، دروازه های مکاتب برای دخترها بسته کردن، کار برای خانم ها بسته کردن، خودش را مانا میده که جهان را یک بار دیگه، استخبارات را یک بار دیگه زمینه برش مساعد بشه که بیا مداخله کنه وطنیم، بیا زمین از زمین ادرس بیا یک بار دیگه جنگ میهنی یا جنگ در داخلی وطن خود ما آغاز کنه. شما خودتان میدانید که 4 میلیون افغان در پاکستان مهاجره. از زمان مهاجر یک بار دیگه یک دقیقه اگر غرب میاره $100 ماش تعیین کنه و همین پاکستان یک بار دیگه به نام جهاد مردم سوق کنه که مثل کرده، دعوت کرده از افغان، دعوت کرده از رهبرش که بیاین که جنگ علیه طالبان آغاز کنیم. بنان اگر این کار باز آغاز کردن، افغانستان یک بار دیگه میره در جنگ‌های داخل میشه و این افغانستان رابش باز با خور و با بدبختی میکشانیده. تشکر آقای راسخ. رفت و برگشت کوتاه. با ادامه برنامه بازم خوش آمدید. روان صاحب اجازه بدید بحث را جمع‌بندی بکنیم. امارات اسلامی بارها میگه که استفاده از خاک افغانستان بر ضد دیگران را نمیته و افغانستان فعلا مسئول است، هیچ گروه تروریستی در افغانستان فعالیت نداره. چرا این حرفا جای را نمیگیره و راه حل چی است؟ سخیزاده صاحب گرامی، شما ببینین اوریا صاحب محترم گفتند که روسیه یک ابرقدرت است، امریکا هم یک ابرقدرت است، ولی آمدنش به افغانستان از هر دویش یک اشتباه بود. خودشان میگن که این اشتباه بود که ما آمدیم به افغانستان. اینمی ابرقدرت ها هم گوش دارن و هم هوش دارن، لکن بازی میخورن، خطا میکنن، اشتباه میکنن و هم به خود و هم به دیگران زیان میرسانند. مسئله از این قرار است که میگن تغییر سیاست روسیه. ما نمیفهمیم که این تغییر چگونه است. از یک سو سرگئی لاوروف وزیر خارجه امریکا میگه که ما طالبان را به حیث یک قدرت میشناسیم و از لیست سیاه میکشیم. از دیگه طرف وزیر دفاعشان میگه که افغانستان مرکز خطر است و در جلسه وزرای دفاع شانگهای میگه که از افغانستان خطر متوجه آسیای میانه است. این سیاست های دوپالو و دوگانه برای چی؟ برای کدام هدف؟ ما میگیم که افغانستان در بین دو پل آسیا چیز میشه، بین دو سنگ آسیا. بله،
دو سنگ آسیا چی میشه؟ ارد میشه افغانستان. این چیز مرا چیز کرده، مرا تشویش انداخته است. این جای خوشبختی هست که افغان ها درباره پاکستان اتحاد نظر دارند و متفق هستند، ولی با وجود از اینکه ما درباره پاکستان متحد هستیم و متفق هستیم، ولی در بسیاری از مسائل مربوط به افغانستان و منطقه ما متحد نیستیم. ما باید یک اتحاد نظر داشته باشیم در تمام مسائل. شما ببینید امروز جهان در یک تغییر است و در یک تشنج به سر میبره. این تغییر چی هست؟ امو نظم کهنه امنیتی تغییر میخوره، نظم کهنه جهانی امنیتی تغییر میخوره و به احتمال قوی نیروهای جدید بروز میکنه. از جمله ممکن است روس باشه، امکان داره چین باشه و امریکا و فهمیده نمیشه که مثلا جهان چند قطبی میشه. ما در این گیرودار طالبان را روسا به طرف خود کش میکنه، چینایی ها به طرف خود کش میکنه، امریکایی ها به طرف خود کش میکنه. امریکا پیسه داده میتونه، اونا پیسه دادن نمیتونن، وعده ها میتن، با وعده ها میخواین که طالبان را وسیله دست و ابزار سیاسی خود بسازن، در برابر غرب استعمال کنن. مهمترین مسئله ای هست که ما با این مسائل توجه داشته باشیم. طالبان باید با اراده ملت افغانستان مراجعه کنه، ملت خود را متحد بسازه و یک دولت مقتدر ملی را به وجود بیاره تا دری لابرینت، تا دری راه پیچها راه خود را پیدا کنه و نه غرب بتونه که طالبان را به نفع خود استعمال کنه، ملت افغانستان را به نفع خود علیه شرق استعمال کنه و شرق نتونه که مرا علیه غرب استعمال کنه. درست. اخیراً همین صحبت، جواب همین صحبت های شما را اخیراً آقای متقی اگر اشتباه نکنم اونا دادن، گفتن که ما تانستیم در 3 سال افغانستان را از تبدیل شدن به میدان رقابت‌های استخباراتی میان روسیه و آمریکا و کشورهای دیگر جلوگیری کردیم. آیا این نمیتونه به معنای واقعیش این چنین باشه که افغانستان در حال حاضر بی‌طرف است، سیاست متوازن داره و آنچه که در حال حاضر نیاز است افغانستان روی از اون موضوع میپردازه؟ این ادعاست، ولی دستهای شرق و غرب در دامن ما هست، در گریبان ما هست. ما این را میبینیم، همه تلاش میکنن که ما را به نفع خود استعمال کنن و با منافع استراتژیک خود در منطقه خود برسنن. هر دو طرف کش میکنن، ولی طالبان میگن که خب فرصت کم داریم. آقای روان اگر کوتاه‌تر صحبت بکنیم. هدف ما این است که بدون از اینکه ما یک دولت مقتدر ملی داشته باشیم، ما نمیتونیم که از این مشکلات برایم و حتما تمام اینمی رقابت ها میشیم و این رقابت ها باز باعث تباهی و خساره و مردم ما میشه. تشکر آقای روان. اوریا صاحب، چون فرصت هم اندک است، اگر راه حل و موضوع را جمع‌بندی هم بکنیم، چی است راه حل سیاسی؟ ببینید نخست مشکل ما چی است که باز پس از اون راه حل برش پیدا بکنیم. بفرمایید. در همین 45 یا 50 سال گذشته همین حکومت‌هایی را که ما دیدیم، همین حکومت کلونی نسبت به همشان مقتدر است و نسبت به همشان تسلط کامل بر جغرافیای افغانستان داره. آقای روان میگه که داست ما مقایسه بکنه. بله. باز مقایسه بکنه 40-50 سال حکومت ها را با حکومت کنونی. اما در شرایط کنونی قبلا افغانستان بین امپراتوری تزار و انگلیس بین دو سنگ قرار داشت که در نتیجه سنگ انگلیس هست مشکنه. بعد شوروی و امریکا در بینش قرار داشت که بعد سنگ شوروی هم مشکنه و در نتیجه به اشغال امریکا در میه که حال امریکا هم شکست خورده. پس در شرایط کنونی افغانستان در بین دو سنگ قرار نداره. افغانستان برای پیشبرد امور خود و پیشبرد اقتدار خود گزینه‌های زیادی وجود داره. در شرایط کنونی دو ابرقدرت با هم رقیب دنیا است که چین و امریکا است.
و در شرایط کنونی افغانستان میتونه در بین این بازی های خوبی را انجام بده. اما ما میایم به بعد ملی نیاز هست که افغانای ما بخصوص افغانهایی که دستش با خون مردم آلوده نیست در هر جایی که وجود داره پیرامون مسائل ملی خود چی در بعد داخلی و چی در بعد خارجی وحدت نظر داشته باشه و مشکل کنونی ما فقر و بیکاری هست. بانک های ما فلج است، تجارت ما فلج هست. پس این چرا چنین هست؟ امان تحریم های استعمارگونه امریکا هست. پس مشکل اساسی ما در شرایط کنونی جنگ سرد امریکا به ضد افغانستان و تحریم های ظالمانه‌اش است که باید شکستانده شود و این زمان شکستانده میشه که در گام نخست ما بتانیم یک منطقه گرایی بسیار عالی و زیبا و یک شرق گرایی بسیار زیبا و عالی را به نمایش بگذاریم. تشکر از حضور مهمانان. هرچند می‌خواستیم دیدگاه آقای راسخ را هم داشته باشیم ولی متاسفانه که وقت تمام است. ممنون از حضور مهمانان و سپاسگزار از شما که بیننده برنامه تحول بودید. برنامه تحول در همه جا به پایان میرسد. خدا نگهدار.